قراره با هم گوشی انتخاب بکنیم، ولی این دفعه با یه فرقی، با بازه قیمتی 10 میلیون تا 15 میلیون. گوشیایی که واسهتون گلچین کردیم و از فیلتر سفت و سخت آلفاتک رد شده. بزن بریم تو بازه 10 تا 15 میلیون چه خبره. سلام با آلفاتکیای عزیز، من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به جدید ویدیوی خودتون. اگه جدید هستید تو کانال این ویدیو رو تا انتها ببینید، شاید خوشتون اومد و کانال رو سابسکرایب کردید. قطعاً باید اینجور باشه. بله. خیلی عاشقتونیم. خیلی سریع بدون مقدمه میخوایم بریم بازه قیمتی 10 تا 15 میلیون که آقا امروز همین الان تاریخ 4 آذر شما بخواید تا هولوش یه هفته دو هفته دیگه بخوای 10 تا 15 میلیون گوشی بخری، چی بخری؟ بری توی بازار بگی آقا چی بخری؟ امروز از همه اقشار و مدل های گوشی های موجود در بازار ایران ما چیزایی جمع آوری کردیم که اومدیم براتون امروز بگیم. اولین گوشی یه گوشی خیلی خاصه و میخوایم امروز براتون کامل بگیم که آقا خوبیای این گوشی چیه و بدیاش چیه. از برند آنر، مدل X7 بی آنر با یه وزن 199 گرمی با یه صفحه نمایشی که از جنس IPS LCDه و رفرش ریت 90 هرتزی داره که روشنایی صفحه 650 نیتی داره و رنج قیمتیش هم هول و هوش 11.5 میلیون تومنه. 850 اونجا فکر جدی؟ خب دیگه همون 11 آقا 600 700 میتونه بگیرید تا 11 و 900 800. و عرضم به حضورتون که یه گوشی همونطور که گفتیم خاصه. این نکته رو قبل اینکه باقیشو بگم بهتون بگیم که آقا آنر با هواوی جداه. هواوی شما مشکل گوگل پلی و اینا ممکنه داشته باشی، اما آنر نه. این اپا روش نصب، فروشگاه پلی و اینا میتونی استفاده بکنی و مشکلی نیست. و نکته‌ای که از صفحه نمایشش جا موند اینه که 389 پی پی آی هم تراکم پیکسلیشه که با توجه به قیمتش و برندی که هست خوبه. بخوایم بریم سراغ که نه میخوایم بریم حتما. سراغ کلا سخت افزاری این گوشی و سیستم عامل و رابط کاربری. اندروید 14 ساپورت میکنه و جدیدترین رابط کاربری خود آنر ماجیک او اس 8 ما اینجا داریم و اینجا یه سی پی یو خیلی خوب داریم. سی پی یو که از جنس اسنپ دراگونه و 680 و 6 نانومتریه که ما راحت میتونه نیازمون رو برطرف کنه با رم 8 با حافظه 256. البته که این حافظه که ما قرار امروز برای همه گوشه برای شما بگیم اسمانی شد یه لحظه، اونم اینه که داخل بازار ایران موجوده و اینکه ارزش خرید این گوشی با این رم و حافظه برای شما وجود داره. پس این نکته رو حواستون باشه. به دوربیناش که برسیم، ما یه لنز سگانه داریم پشتش که 108 مگاپیکسل، 5 مگاپیکسل و 2 مگاپیکسلی ماکرو رو داریم که در ارشد 30 فریم واسمون فیلم برداری میکنه. سراغ سلفیش که بریم امیر جان، بریم. یه لنز 8 مگاپیکسلی f2 داریم که بازم اونجا در ارشد 30 فریم رو برامون ساپورت میکنه. بریم سراغ باتری و بقیه دم دستگاه. البته که ورژن بلوتوثش هم 5. این گوشی اگر اشتباه نکنم فکر کنم اواسط 2023 معرفی شده، ولی خب واقعا هواوی لیمشو در نمیاره و بی‌مزه‌گیری در نمیاره و سعی میکنه گوشیایی که تولید میکنه حداقل آقا یک سال راحت توی بازار، یک سال و نیم توی بازار باشن و بره سراغ گوشی‌های بعدی. باتری که داره یه ظرفیت 5330 میلی آمپری داره و با آداپتور 33 واتی که همراه خودش هست پاسخگوی نیاز ما هست و هم سرعت شارژ خوبی داره و هم عمر باتری و کیفیت بالایی داره. در کل توی پکیج کلی بخوایم نگاه بکنیم به این گوشی، یک گوشیه که هم در درجه اول بخوایم لول بندی بکنیم عمر باتری، برنامه‌ها و بازی‌ها رو خوب و روان واسهتون اجرا میکنه، حداقل بازی‌های سنگین رو تو کیفیت متوسط، و گوشیه که واسه دست بچه‌ها اوکی، یعنی بخوان هم کارهای مثلا تماس و شاد و ایناشون رو انجام بدن و هم بازی بکنن. انتخاب خیلی خوبیه و برندی هم هست که توی بازه زمانی دراز مدت جواب به نیازاتون رو میده، جوابگویی خوبی داره. و قیمتش هم که براتون گفتیم 11 میلیون نیم هول و هوش. حالا باز 200 تومن بالا پایین ما معمولا میگیم که هول و هوش رو یه میانگی براتون بگیم و واقعا گوشی خوش رنگی هم اصلا هست. یه چیزی حالا که گفتی هولوش انقدر، الانی که مثلا شما دارین این ویدیو رو میبینید واسمون بنویسید که چه تاریخیه. خیلی جذاب هست واسمون، چون ما که این ویدیو رو 4 آذر
چون یه سری هستن این ویدیو رو میبینن بعد میان کامنت میذارن که آقا قیمتش این نیست که فلان و اینا. اون دقیقاً همون زمانی که دارید نگاه میکنید ببینید که چه تاریخیه و ببینید به چه صورته. برو بریم سراغ گوشی بعدی. گوشی بعدی که می‌خوایم براتون معرفی بکنیم از برند پوکو و زیرشاخه خود شیائومیه. پوکو M6 پرو. و قبلش هم من براتون بگم این گوشی عمر زیادی نداره. شما نهایت 1 سال 1 سال و نیم میتونی از این گوشی استفاده بکنی و بیشترم به خاطر این گوشی رو برای شما آوردیم و معرفی بکنیم توی این بازه قیمتی. اونم اینه که اول از اون که قابلیت گیمینگ خوبی داره به خاطر هم سی پی یو و هم رم 12 که داره و هم این که شما بالاخره یه سری طرفدار شیائومی ان دیگه میگن آقا پس شیائومی چی شد؟ چون تو این بازه قیمت اونجوری زیاد گوشی خوب شیائومی نداشت، ولی خب این گوشی رو براتون آوردیم و معرفی کنیم. پوکو M6 پرو که یه هولوش وزن 179 گرمی داره، صفحه نمایش امولد 120 هرتزی داره و ما اینجا هولوش 1300 نیت هم روشنایی داریم که توی تستایی که انجام دادن هولوش 1100 1200 روشنایی رو داده. 395 پی پی آی هم تراکم پیکسلیشه و سایز صفحه نمایش 6.67 معروفه. و به سخت افزارش هم که برسیم ما یه سی پی یو هلیو جی 99 اولترا رو داریم که این سی پی یو در کنار اندروید 14 و هایپر او اسی که روی این گوشی سواره عملکرد خوبی رو میتونه بهمون بده که میتونید هولوش قیمتش چقدر بود؟ هولوش 14 و 100 اینا. با 14 و 100 شما میتونید این گوشی رو توی حافظه 512 و رم 12 گیگابایتی تهیه بکنید که برای استفاده گیمینگ تا 1 سال نهایت 1 سال و نیم جوابگوه و میتونید استفاده بکنید. گوشی خوبیه، سبکه و توی دراز مدت هم بخواید استفادهش بکنین اذیتتون نمیکنه. نکته‌ای که از صفحه نمایشش جامون و من نگفتم این که این صفحه نمایش از محافظت گوریلا گلس 5 برخورداره که واقعا توی این رنج قیمتی ما همچین چیزی رو توی گوشی‌های دیگه نداشتیم. البته اینم بگم که همه گوشی‌ها بدنه و پشتشون پلاستیکه. اگر یه وقت چیز خاصی داشته باشه مثل این ما براتون میگیم. بریم سراغ دوربینش. دوربینی که ما اینجا 3 تا لنز داریم و بازم طبق گفته‌های قبلی ما شما نمیتونی دوربین خوب از این گوشی داشته باشی. چرا؟ چون این 3 تا لنزی که داره یکی 64 مین اصلی و یه دونه 8 اولترا واید و یه دونه 2 ماکرو که ما اینجا 1080 سی و 60 و این 60 فرم هم به خاطر سی پی یو یه مقدار قدرتمندش اینجا میتونیم داشته باشیم. اون طرفش ما یه سلفی 16 مگاپیکسلی داریم که با اف 2.5 میتونی عکسای خوب رو ازش داشته باشی و فیلم برداری 1080 بازم 30 و 60 فریم رو اینجا ساپورت میکنه. به بخش باتریش که برسیم، باتری ما همیشه گفتیم از آن شیائومیه. یه ظرفیت میلی آمپر 5000 تایی داریم و آداپتور 67 واتی که همراه خود گوشی هست و فقط 44 دقیقه زمان میبره که گوشیتون فول شارژ بشه و مجدد ازش استفاده بکنید. ورژن بلوتوسی هم که این گوشی داره ورژن 52 که الان دیگه جدیداً 54 اومده که ورژن بلوتوس اوکیه، به همه چی میتونید در سریع ترین زمان ممکن کانکت بشین و ورژن تایپ سی هم که استفاده کرده تایپ سی 2 و حسگر اثر انگشتش هم روی LCDه که پایین LCD قرار داره. در کل نظر آلفاتک راجع به این گوشی چیه؟ همونجور که گفتیم بیشتر برای قابلیت‌های گیمینگ، هم به خاطر سی پی یو قدرتمندش و هم به خاطر رم 12 و صفحه نمایش 120 هرتزی که از نوع امولده. ولی حواستون باشه عمر زیاد خوبی این گوشی نداره. نخوای دستت بگیری بگی خب من 3 سال این گوشی رو دارم دیگه خیالم راحته. اگر گرفتی خواستی این قیمت و این هولوهوش هزینه بکنی زیر 15 تومن، انتخاب واقعا خوبیه مخصوصا برای گیمینگ. ولی حواست باشه که بعد هولوش 1 سال 1 سال و نیم باید عوضش کنی. قیمت هولوش 300 400 یا 500 که بیاریم بالاتر میرسیم به بالاخره سامسونگ گلکسی A25 که یه وزن هولوش 196 گرمی داره و از صفحه نمایش طبق معمول سوپر امولد استفاده شده که رفرش ریت 120 هرتزی هم داره. این گوشی یه ابعاد 6.5 اینچی داره و روشنایی تصویر 1000 نیتی هم به همون میده که همیشه کیفیت LCD های سامسونگ واقعا خوب بوده خدایی و با تراکم پیکسلی 396 پی پی آی که داره توی پکیج کلی اوکیه.
بزن بریم سراغ سخت افزار. سخت افزارش ما اینجا یه دونه سی پی یو از خود سامسونگ و اگزینوس 1280 6 نانومتری داریم. این سی پی یو یه قابلیتی که داره نیازهای شما رو کامل برطرف میکنه. اونقدر استفاده سنگین نمیشه ازش کرد و اونقدر هم نمیشه سطح توقع شما رو بیاره پایین میگی بابا این سی پی یو به درد نمیخوره. نه، واقعا اوکیه، شما میتونید کارهای روزمره رو کامل باهاش اجرا بکنید. سراغ رابط کاربری و خود سیستم عاملش که بریم، ما اینجا اندروید 14 رو داریم و وانیوهای 6 و 1 که احتمال 99% وانیوهای 7 هم ساپورت میکنه با اندروید 15. این گوشی همونجور که گفتیم با رم 8 حافظه 256 شما میتونید هولوش قیمت همون 14.5 خریداری بکنی. رمای پایینتر، حافظه های پایینترش هم هست ولی واقعا ارزش خرید نداره. برین سراغ گوشی های دیگه بهتره. این گوشی هم رم 8 حافظه 256 مهر تایید آلفاتکو میگیره. برسیم به لنزهای سگانه معروف سامسونگ که ما 3 تا لنز 5 مگاپیکسلی، 8 مگاپیکسلی و 2 مگاپیکسلی ماکرو رو داریم که اینجا با توجه به سی پی یو جذابی که داشت خود سامسونگ که 1280 اگزینوس میتونیم 4K 30 فریم هم فیلم برداری بکنیم در کنار 1080 30 فریم. یه لنز سلفی 13 مگاپیکسلی داریم که توی فیلم برداری سلفی هم 1080 30 فریم رو میتونیم داشته باشیم و عشق و حال بکنیم. ورژن بلوتوثش 53 هست و بازم تایپ سی نسخه 2 رو ساپورت میکنه. بریم سراغ باتریش. ما اینجا یه باتری 5000 داریم و یه آداپتور به نظرتون چند واتیه؟ شما حدس بزنید. چقدر عجیب غریب، ما 100 تا آداپتور داریم توش. خیلی زیاد داریم. 25 واتیه و خب کامل نیازتون رو برطرف میکنه و اگر که بخوایی گوشی داشته باشی که استفاده های خیلی معمول رو بدون اینکه بخواد هنگ بکنه یا روی اعصابتون باشه بخرید و تهیه بکنید، A25 اونم از سامسونگ انتخاب واقعا خوبی. آلفاتکو انتخاب واقعا. و یکی از معدود گوشی هایی بوده که پارسال سامسونگ معرفی کرده از سری 50 که خرابی خیلی خیلی کمی داشته. آره واقعا واقعا. برخلاف A15 که ما همچنان باهاتون مقابله میکنیم و میگیم A15 خوب نیست. بریم سراغ گوشی خاص بعدی، گوشی که از برند هیچی ناتینگ و سری که اومده و شما میتونید با یه پیچ گوشتی 4 تا پیچش رو باز بکنی، در پشتش رو عوض بکنی و یه سری گجت های خیلی خفنی داشته باشی. CMF فون 1 اینجا توی آلفاتک اومده زیر 15 تومن و زیر 15 تومن که قشنگ مرز خود 15 تومنه و بهترین انتخاب میتونه باشه برای خاص پسندا چون واقعا خوشگل و خیلی هم خاصه. یه صفحه نمایشی داره که از جنس امولده و رفرش ریت 120 هرتزی با روشنایی صفحه 2000 نیتی داره و در کنار وزن 197 گرمی که داره و وزن معقولیه میتونید نهایت استفاده رو توی این رنج واقعا از این گوشی داشته باشید. تراکم پیکسلی هم که داره 396 پی پی آیه که در پکیج کلی واقعا صفحه نمایش خوبی داره، مخصوصا در کنار این روشنایی. و نکته ای هم که لازمه بهتون بگیم، پشت این گوشی از جنس سیلیکون پلیمره که کاملا جدا شونده است و میتونید تعویض بکنید و خیالتون راحت بشه. مثل گوشی من نیست الان دوباره خورده زمین پشتش شکست. مجیدم گوشیشو درست کرد بالاخره با گارد و گلس و آره باتری رو عوض کرد، LCD رو هم فریمش رو چسبون، شب دوباره زد گلساش شکست و دوباره رفت تمرین. کوزه‌گر یا 5 تومن گیر کرده بود تو گلوش. خب بریم سراغ رابط کاربری و خود سی پی یو و کلا نمود تشکیلات توی گوشی. ما اینجا اندروید 14 داریم و ناتینگ او اس 1 رو داریم. ما اینجا اندروید 14 و ناتینگ او اس سیستم رابط کاربری رابط کاربری 2.6 خود ناتینگ او اس ناتینگ شرکت ناتینگ رو داریم که اینجا با یه سی پی یو خوب. ما اینجا یه سی پی یو از شرکت مدیاتک و دایمنسیتی 7304 نانومتری داریم که واقعا جوابگوی این گوشی با این رنج قیمت هست و بازم ناتینگ نخواسته که اونقدر بریز و بپاش بکنه مثل برندهای دیگه و یه رم 8 حافظه 256 هم داره که بازم میگم این حافظه و این رم برای این گوشی توی بازار ایران موجوده و مناسبه و دیگه اصلا بالا پایین دیگه فکر بهش نکنید و فقط خواستید این گوشی رو با این حافظه و رم بخرید. من پشرم. دوربینی که ما اینجا داریم دیگه سگانه نیست، یه دوربین دوگانه 50 مگاپیکسلی و در کنارش یه لنز 2 مگاپیکسلی داریم که اما از اون طرف میتونیم 4K 30 فریم و 1080 30 بگیریم که واقعا خوب و راضی کننده است. یه لنزی
لنزی سلفی 16 مگاپیکسلی داریم که در ارشاد 30 فریم میتونیم فیلم برداری بکنیم و این هم از داستان دوربینش. توی باتری چه خبره؟ باتری ما اینجا 5000 داریم، ولی خب با یه فرقی که با 33 وات این باتری 5000 شارژ میشه و شما میتونی با تایپ سی 2 که داره و ورژن بلوتوث 53 و یه طراحی فوق العاده خاص، یه گوشه خیلی خاص رو میتونی بخری. واقعا بی‌نظیر خوشگله. منم خیلی خوشم میاد ازش. تازه یه 5 وات ریورس شارژ هم داره که حالا در مواقع تنگنا واسه ساعت یا ایرپادتون میتونه جوابگو باشه. اینم بود از معرفی بازه 10 تا 15 میلیون گوشی های یکی که آلفاتک واسه مخاطبای یک آورد و بررسی کرد. اگه دوستش داشتی این ویدیو رو حتما چنل رو سابسکرایب کن و این ویدیو رو هم لایک بکن، نظرت هم کامنت بذار که خیلی خیلی به ما انرژی میدی. حتما هم واسمون بنویس کدوم گوشی رو انتخاب کردی. نیومد بیرون؟ نه خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم. تا دیداری دیگر، تا به زودی دیگر دیدار، فردای دوباره استرالیا با نیو فیس جدید. خدا نگهدار. خداحافظ.